افغانستان مقصد گردشگری یک زوج سوئیسی که به گفته خودشان گذر از کشور تاجیکستان از بندر شیرخان به ولایت کندز آمدند. سوسانای 83 ساله و کالی 76 ساله که دو شهروند سوئیسی و همسر یکدیگر هستند، به هدف گردشگری و بازدید از بخش‌های گوناگون افغانستان با موتر شخصشان وارد ولایت کندز در شمال کشور شدند. این گردشگران سوئیسی میگویند که این نخستین سفرشان به افغانستان است و از تامین امنیت، گشت و گذار در بخش‌های از شهر کندز و برخورد نیک شهروندان کشور ابراز خرسندی میکنند. ما میدانیم که طالبان تمام وضعیت را در کنترل خود دارند و امنیت را تامین کردند، اما در غرب مردم هنوز فکر میکنند که افغانستان آرام نیست. با در نظر داشت جنگ هایی که اتفاق افتاده است و از آمدن به افغانستان هراس دارند. اگر ما بتوانیم تصویر درست مبنی بر امنیت خوبی که وجود دارد ارائه کنیم، تعداد گردشگران بیشتر خواهد شد. ما با بسیاری از مردم صحبت کردیم. آنان با وجودی که زبان ما را نمی دانستند، اما بسیار دوست هستند و ما را همکاری کردند. ما در نظر داریم که به کابل برویم و از آنجا به قندهار و از آنجا به هرات سفر نماییم. در همین حال ریاست خارجه ولایت کندز از افزایش میزان گردشگران خارجی در ماهای پسین سخن می زند. در افغانستان به هر گرد گرد که امنیت قائم ده. ولله همدې امله د خارجي سیاحینو راتګ افغانستان ته ډېر سوی ده. دوی چې د افغانستان اوسنی حالت ګوري او هغه چې دوی ته تعریف سوی ده، دوی واقعا ډېر ورته جالبه تمامېږي. دوی لپاره ډېر سهولتونه په سرحد کې هم همدارنګه په کندز ولایت کې هم دوی لپاره سهولتونه ایجاد سوي دي. شماری از باشندگان کندز آمدن گردشگران به کشور و فراهم ساختن زمینه جذب گردشگری را در بلند رفتن عواید حکومت و رشد اقتصادی مردم سودمند می دانند. دغه سلانانو راتګ افغانستان ته ډیره ګټې لري. یو خو د حکومت عواید لوړیږي او بل خلکو ته د کار زمینه برابرېږي. امارت اسلامي باید تاریخي ځانته لا وده ورکړي چې خارجي سلانانو ته راسي او بالخصوص خارجي سلانان دلته راځي. هغه کسان چې دوکانداران دي یا نور کسبوکار لري، دغو دپاره هم ډیره مفیده ده، ډیره فایده لري. این در حالی است که بر اساس آمار ریاست خارجه کندز، از آغاز سال روان خورشیدی تا کنون تنها از مسیر گذرگاه بندر شیرخان هم مرز با کشور تاجیکستان بیش از 600 گردشگر خارجی به هدف بازدید از مکانهای تاریخی و ساحات باستانی به کشور آمدند.